حتما میگی کوکو سیب زمینی رو که همه بلدن، ولی من امروز میخوام یکی از بهترین دستورهای درست کردن کوکو سیب زمینی رو بهت یاد بدم. یک کوکو سیب زمینی با بافت ترد که همه دوستش داشته باشن و عاشقش بشن. ما قراره تو این کانال همه دستوراتمون خاص و بی‌نظیر باشه. پس با ما همراه شو تا بهت بگم که چجوری میتونی کوکو سیب زمینی خوشمزه درست کنی. اینم یه لقمه خوشمزه مدل لقمه‌های بازاری، یه لقمه‌ای که مامان بزرگا برامون درست می‌کردن. حالا بیا بریم درستش کنیم. تو شروع کار چند تا سیب زمینی رو که خوب تمیزشون کردیم و حسابی شستیم با آب می‌ذاریم روی شعله تا کاملا بپزه. ما یک سیب زمینی با بافت کاملا نرم می‌خوایم. بعد اینکه سیب زمینی ها پخته شد، پوستش رو گرفتیم، همون موقع که کاملا داغه سیب زمینی ها رو له می‌کنیم و حسابی پوره می‌کنیم. این نکته که سیب زمینی ها داغ باشه یکی از مهمترین نکته های پخت این کوکوه. تو مرحله بعد ادویه ها رو اضافه میکنم. فلفل میزنم، زردچوبه، فلفل قرمز و نمک رو هم اضافه میکنم. توی این مرحله پودر نون رو میریزم. همه پودر رو یک دفعه اضافه نکنید که اگر نیاز بود در مرحله بعدی بقیه پودر رو میریزیم. پول بیبر میریزم. شما از هر ادویه که دوست دارید استفاده کنید و حسابی با همدیگه مواد رو مخلوط میکنیم. سیب زمینی ها رو خوب ماساژ میدیم تا بافت لطیفی پیدا کنه. وقتی سیب زمینی رو تو دستمون شکل میدیم باید کاملا فرم بگیره و نباید حالت پودری باشه. اگر به این مرحله رسیده باشه دیگه نیازی به اضافه کردن تخم مرغ نداره. حالا کوکو رو تو دستمون فرم میدیم، روی سطح کار قرار میدیم و اطرافش رو کاملا شکل میدیم. به این فرمی که میبینید وقتی در میاد، حالا از یک چاقو استفاده میکنیم و وسط کوکو رو برش میزنیم تا موقع پخت کاملا داخل کوکو هم پخته بشه. روغن رو داغ میکنیم و کوکوها رو داخل روغن با حرارت متوسط سرخ میکنیم. شعله نباید زیاد باشه تا داخل کوکوها مغز پخت بشه و یه دفعه نسوزه. دوستان خوبم، شما هم برام بگین که دستور خاصی برای کوکو سیب زمینی دارین، روش خاصی دارین که به ما هم بگین و هر کجای ویدیو که دوست داشتید لایک کنید که من هم بتونم آموزش‌های بهتری برای شما آماده کنم. بعد اینکه کوکوها سرخ شد اونا رو برمیگردونم تا طرف دیگه کوکو هم کاملا سرخ و برشته بشه. کم کم کوکوها رنگ گرفته، یه کوکوی طلایی و ترد. همونطور که تو فیلم میبینید بافت خیلی قشنگی داره، رنگی کاملا طلایی داره و بسیار هم ترد و خوشمزه است. بافتش رو ببینید چقدر ترده، اصلا داخلش خمیری نیست و کاملا ترد و کریسپیه. همون بافتی که هممون از یک کوکو سیب زمینی خوشمزه انتظار داریم. این کوکوی ترد و خوشمزه میتونه برای کسی که ممنوعیت مصرف تخم مرغ دارن یک گزینه عالی و بی‌نظیر باشه. مطمئنم که شما هم دوست دارین این دفعه این دستور رو امتحانش کنید و از طعم و مزه بی‌نظیرش لذت ببرید. دوستان عزیزم، اگر این آموزش رو دوست داشتین زنگوله کانال رو فعال کنید تا با آموزش‌های بعدی ما همراه باشید.